کاوش در بیکرانها. چطور میتونیم به اعماق فضا بریم؟ بیش از 40 سال پیش در سال 1977 میلادی ناسا 2 فضاپیما به نامهای وویجر 1 و 2 رو به فضا فرستاد. این دو قلوهای فضایی علاوه بر مأموریت بررسی سیارات زحل و مشتری، مأموریت دیگه‌ای نیز داشتند. اونها حاوی آدرس، مشخصات و پیام‌هایی از زمین به زبان‌های مختلف بودند. درود بر ساکنین ماورای آسمان ها. بنی آدم از پای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند. چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر عضوها را نماند قرار. این فضاپیماها قرار بود تا مثل یک بطری حاوی پیامی که در دریا رها میشه در فضا رها بشن تا شاید روزی به دست یک تمدن هوشمند برسن. چند سال پیش فضاپیمای وویجر 2 موفق شد از مرز منظومه شمسی خارج شه و تنها ساخته دست بشر باشه که بعد از سفر 40 و چند ساله موفق شده به این نقطه برسه. اما این به این معنی نیست که ما هم میتونیم به چنین سفرهایی بریم. فواصل بین منظومه‌های ستاره‌ای یا حتی سیارات منظومه شمسی اینقدر زیاده که برای یک سفر فضایی به این نقاط باید به اندازه کافی سوخت و زمان داشته باشیم. مثلا فاصله زمین تا ماه حدود 400,000 کیلومتره. اگه قرار باشه این فاصله رو با یه خودروی سواری با سرعت حدود 100 کیلومتر طی کنیم، بیش از 5 ماه زمان نیازه. اما سوخت مورد نیاز 5 ماه رانندگی مداوم رو چطور تامین کنیم؟ غذا و اکسیژن رو چطور؟ خب پس باید با یه خودروی فضایی بزرگتر به این سفر بریم و سوخت بیشتری با خود ببریم. این یعنی وزن بیشتر و انرژی بیشتر و نیاز به سوخت بیشتر. ما انسان‌ها تنها میتونیم تا جو زمین و جایی که ایستگاه بین‌المللی فضایی قرار داره به راحتی رفت آمد کنیم. اما اگه بخوایم کمی دورتر بریم دیگه کار به این راحتی ها نیست. پس چطور فضاپیماهایی مثل وویجر و کاسینی تا زحل و فراتر از اون هم رسیدند؟ اول از همه این که این فضاپیماها کاوشگرهایی بدون سرنشین بودند. وقتی قراره یک مأموریت سرنشیندار انجام بشه، پیچیدگی‌های زیادی برای حفظ سلامتی فضانوردان به محاسبات ما اضافه میشه. نکته بعدی اینه که این فضاپیماها بعد از پرتاب به جز برای تصحیح مسیر و کمی افزایش یا کاهش سرعت از موتورهاشون استفاده نمی‌کنن. اونها بیشترین نیروی خودشونا از روشی به اسم سنگ قلاب گرانشی میگیرن. همونطوری که توی سنگ قلاب با چرخوندن سنگ نیروی لازم برای پرتابو بهش میدیم، فضاپیماها هم با گردش به دور سیارات همون کارو میکنن تا سرعتشون بیشتر بشه. با فضاپیماهای امروزی نمیتونیم به راحتی بین سیارات سفر کنیم. برای همین دانشمندا به دنبال ساخت پیشران‌های جدید برای غلبه به این مشکل هستند. استفاده از سوخت‌های هسته‌ای، پیشران‌های پلاسما و پیشران‌های یونی شاید بتونه ما رو در سفرهای فضایی یاری کنه. اما باز هم برای سفرهای دوردست هنوز مشکل زمان وجود داره. برای رسیدن به یک مقصد کیهانی ممکنه چند صد سال زمان نیاز باشه، چون این مسافت‌های طولانی از عمر انسان بیشترن. هرچند که راه حل‌هایی مثل خواب مصنوعی هم برای حل این مشکل پیشنهاد شده، اما همه این ایده ها صرفاً روی کاغذن و ما تنها میتونیم تا درب خونه خودمون یعنی زمین بریم. اما روزی فراتر میریم. وویجر شکسته داری، خردریز فضایی داری، بالی پرنده داری، آهن‌آلات سفینه داری، موشک خراب داری. خریدارم.